الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز، هر جا که هستید براتون اوقات خوبی را آرزو میکنم. یکی از مسائل خیلی مهمی که همه به نوعی با اون آشنا هستیم و همه به نوعی هم به خوبی نمیتونیم این کار را انجام بدیم، مسئله دوست گرفتن، دوستیابی و داشتن دوستا و همنشین ها و اصحابی است که تأثیری مستقیم بر روی زندگی ما دارد. وجود دوستان خوب یعنی وجود زندگی خوب، وجود دوستان بد یعنی مسیر بد و سرنوشت بد. ما چه دوستانی رو داریم؟ آیا دوستانی رو که انتخاب کردیم معیاری که برای انتخاب اونها به کار بردیم معیار درستی است؟ آیا تأثیر همنشینی با اونها تأثیر مثبتی بر زندگی ما دارد یا زندگی ما رو دچار تغییر و تحول بدی میکند؟ خیلی از جوانهای ما وقتی که مسیر انحراف رو میرن میبینیم تأثیر اولی از همنشین بد هست و شاید پدر و مادر خیلی تأثیر داشته باشند، مدرسه تأثیر داشته باشه، ولی هیچ کدوم از اینها به اندازه همنشینان تأثیر ندارند. امروز در مورد دوستی و رفاقت صحبت میکنیم. دوستان خوب کیا هستند و دوستان بد چه کسانی هستند و چه تأثیری بر مسیر زندگی ما خواهد گذاشت وجود دوست خوب یا دوست بد؟ اصلا ما چگونه با دیگران دوستی کنیم؟ چگونه دوستی برای دیگران باشیم؟ مهمان گرامی برنامه جناب شیخ منصور حسینی هستند. سلام علیکم و رحمت الله. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. ممنونم از اینکه زحمت کشیدید و به این برنامه حضور پیدا کردید. با بینندگان سلام علیکم میفرمایید. بله، بسم الله الرحمن الرحیم، الحمد لله و الصلاة و السلام علی رسول الله. خدمت همه دوستان عزیزمون، برادرانمون عرض ادب و سلام دارم. امیدوارم که خداوند همه ما را از جمله کسانی قرار بدهند که در روز قیامت فرمودند که الاخلاء بعضهم یومئذ لبعض عدو الا المتقین. دوستان صمیمی در این دنیا که هستند و بودند در روز قیامت دشمنان همدیگه خواهند بود مگر متقین، که انشالله که خداوند ما را از جمله متقین قرار دهند. بله، بسیار متشکرم. ما ابتداً در مسئله اهمیت دوست داشتن و کسانی رو، امکان نداره کسی در این دنیا بدون دوست بتونه زندگی رو خوب پیش ببره و غالبا الا اگه کسی موفق نشد دوستی رو پیدا کنه ولی تو دلش هست، میلشو داره، تمایلشو داره، نیازشو داره که اینکه کسانی باشن به عنوان همنشین، به عنوان دوست، به عنوان رفیق، حالا هر اسمی روش میذاریم، داشته باشه. اگرم عملا این رو نداره اما در درون خود احساس این نیاز وجود داره. همه ما همینطور هستیم. شاید دوستان صمیمی نداشته باشیم ولی تعدادی رو داریم که همنشینمون هستند، که باشون رفت و آمد میکنیم، که تأثیر داریم ازشون، تأثیر میگیریم ازشون و تأثیر میذاریم بر زندگی اونها. ابتداً اهمیت این موضوع تا چه اندازه است؟ بله، اصلا یه چیز فطری و طبیعی انسان هست. نیاز روحی انسان هست که دوست داشته باشه، چون انسان نمیتونه به تنهایی زندگی کند. خداوند انسان رو موجودی جمع‌گرا آفرید. بله، همونطور که در کتاب ها میگن مدنی و طبع. بله، یعنی همون جمع‌گرا آفریده و نمیتونه تنها زندگی کند. اصلا یکی از مشکلات روحی پیدا خواهد کرد انسان تنها باشه و معمولا وقتی که کسی گوشه نشینی انتخاب میکنه، خب غالبا میگن که بیماری داره، حتما یه مشکل روحی داره که از مردم منزوی شده و خودشو در یک کنجی قرار داده و حاضر نیست که با مردم ارتباطی داشته باشه. با توجه به این نیازی که خداوند در انسان قرار داده، خب این نیاز بایستی توجیه شود، کنترل شود و با هر کس نمی شود که انسان ارتباط برقرار کند. ولی خب غالبا این گونه است که همطور که در حدیث فرمودند الارواح جنود مجنده فما تعارف منها ائتلف وما تناکر منها اختلف. انسان وقتی شما فردی را میبینید امکان داره که از همون دید اول هم خوشحال بشید و خوشتون بیاد،
و چه بسا با دید اول هم ناراحت بشید، خوشتون نیاد و ازش کناره بگیرید، کناره گیری کنید. پس این حالت طبیعی و فطری وجود داره. اسلام میاد تهذیبش میکنه، کنترلش میکنه، میگه با چه کسانی باشید. خب هر کس که معمولا هم هر کس بر اساس اون گرایشی که داره، اخلاقی که داره، هم نوع خودش انتخاب میکنه، مگر اینکه وقتی انسان دچار اشتباه میشه، در دامی میافتد، دوستانی را انتخاب میکنه که نمیشناسه، در دام اونها که افتاد دیالا بیرون اومدن خیلی مشکل هست. و چون بحث دوست گرفتن بحث تأثیر پذیری و تأثیر گذاشتن هست، اثر گذاشتن بر همدیگر هست، بسیار تأکید شده در دین که انسان همنشینی را انتخاب کند که اونو به کارهای خیر دعوت کند، او را از شر باز دارد، او را به خوبی ها دعوت کند، اخلاق خوبی داشته باشه، به منکرات و بدی ها دعوت ندهد، او را در منجلاب فساد، مخدرات، این چیزها ناندازد. خیلی تأکید شده. حتی خداوند وقتی که به پیامبرشون این امر رو میکنن که هم نشینان او چه کسانی باید باشند. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم. نفس خودتو وادار کن که هم نشین کسانی باشه که دائما خدا را یاد میکنن. این سفارشی است که تازه به خود رسول الله صلی الله علیه و سلم شده، در بحث دعوت هست که همنشین انسان صالح باشد. مهم نیست که انسان صالح فقیر باشد یا غنی باشد. نباید انسان سعی کند در مجالسی حضور پیدا کند که این مجالس طاعات و عبادات نیست، امکان در مجالس لهو و لعب و گناه و معصیت باشه، استهزاء از مردم باشه، پایمال کردن حقوق دیگران باشه. اگرچه مجلسی که انسان بزرگی باشه، خدا فرمان که حق نداری با در این مجالس شرکت کنی. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي. پس ویژگی این دوست خوب و خداوند هم ذکر فرمودن که این دوست خوب چیه، چقدر مهم هست که دوست خوب که خداوند به پیامبرش امر کرده اند که دوست خوب رو انتخاب کنه. و حتی خداوند وقتی که در مورد ذات خودشون صحبت می‌کنن که ذات بی‌نیازی است از ما، اما فرمان که واتخذ الله ابراهیم خلیلا، خداوند ابراهیم را به عنوان دوست صمیمی خودشون انتخاب کردن. نیازی ندارن، اما یک مقام و منزلتی است برای ابراهیم علیه السلام که این به این مقام رسیده که مقام خلیل الرحمن شده، دوست خداوند. دیگه باقی در قبال این دوستی چیزی نیست. تأکیدی که خداوند دائما کردن که و یا حتی به مؤمنان خداوند امر میکنند که یا ایها الذین آمنو اتقوا الله و کونوا مع الصادقین. ای کسانی که ایمان آورده اید تقوا پیشه کنید و همراه با صادقین باشید، یعنی همنشین انسانهای راستگو باشید. که یک دوست در این آیه میگه که چه صفتی داشته باشه، دوستت انسان صادقی باشه. و در مقابل هم وقتی که صحبت از همنشینی بد میشه، صحنه های روز قیامت وقتی که خداوند نقل میکنند اینه که میگه که یا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا لقد اضلنی عن الذکر بعد اذ جاءنی. ای کاش که فلانی را دوست خلیل خودم انتخاب نکرده بودم. چون این دوست سبب شده بود که اون از راه منو بیراه کنه، بله منحرفش کنه، به خدا شرک بیاورد یا اصلا منکری وجود خدا بشود، غرق در گناهان بشه. اون زمان است که انگشت ندامت و پشیمانی را به دهان قرار میده، ناراحت هست، میگه ای کاش که فلانی را دوست خودم انتخاب نکرده بود، ای کاش که دوست من رسول خدا بود، راه و روش رسول خدا بود. و یا هم در خود جهنم وقتی که هستن میگن که فما لنا من شافعین ولا صدیق حمیم. ما یک دوست حمیمی، دوست صمیمی دیگه نداریم الان که بتونه مشکل ما را حل کنه. در اونجا دوست صمیمی هم کاری نمیتونه بکنه، هیچ کاری نمیکنه. یوم یفر المرء من اخیه و امه و ابیه و صاحبته. ولی منظور که در اصل دوستی که خیلی صمیمی هست برای حل مشکلات انسان حرکت میکنه. درست. میگه که اینها آرزو میکنن، میگن که در روز قیامت در اون حالت هم میگن که یه دوست صمیمی هم نیست. چرا خدا میفرماید که الاخلاء یومئذ بعضهم لبعض الا المتقین. عدو هم دیگه هستن. الاخلاء یومئذ بعضهم لبعض عدو الا المتقین. اینها دشمن هم دیگه هستن. دوستان بر اساس دنیا بود، بر اساس حالا شریک قرار دادن برای خدا بود، مصالحی بود، همه اینها یه دوستی داشتن. این دوستی ها از بین میره مگر کسی که بر اساس
بندگی برای خدا بوده، متقی بوده، پرهیزگاران بوده، دوستیشون میمونه، دوستیشون خوبه. بله، دشمن نیستن، دشمنی دیگه نیست، این دوستی ادامه پیدا میکنه. این محبت و دوستی که داشتن، ما در سوره صافات مثلا میخونیم که اهل بهشت وقتی با هم نشستن با هم صحبت میگن که من یه دوستی تو دنیا داشتم، بریم نگاه کن کجاست این. وقتی میره در جهنم میگه که خدا به من رحم کرد که تحت تاثیر یه دوستی، یعنی دوست صمیمی نبوده، بالاخره یک رفاقت چیزی بوده، میگه خدا به من رحم کرد که تحت تاثیر سخنان تو قرار نگرفتم. اینجا تحت تاثیر سخن دوست ناباب قرار گرفتن هست. میگه خدا به من توفیق داد که متاثر نشدم به سخنان تو، وگرنه که من هم از الان مثل تو در جهنم بودم، ما خداوند منو نجات داد. و همنشینی با این انسان ها سبب می شود که انسان متاثر شود به اخلاق خوب یا اخلاق بد. در آیات زیاد حتی بحث در این دنیا وقتی خداوند مطرح می‌فرمایند که مؤمن بایستی حتی دوستش مؤمن باشه، نه بایستی دوستش دشمنش باشه. این دشمنش، وقتی انسان حتی دشمن در امور مادی ما نگاه میکنیم، وقتی امور دنیوی و مادی است حتما ازش دوری میکنه. شما میدونید که فلانی میخواد به شما ضربه بزنه، هیچ وقت با این دوستی نمیگیرید. حالا بحث در اعتقاد امور معنوی که میاد میگه که ای کسانی که ایمان آورده اید، اونهایی که یهود و نصارا هستن دوستان خودتون انتخاب نکنید، چون دشمنتون هستن. شما چطوری کسی که کلا در دینت با تو اختلاف داره و مخالف عقیده توست، تو هم اونو دشمن بگی؟ بله، نه اینکه اونو دوست خودت قرار بدی. خیلی قضیه مهمی است که قرآن بر روی بحث دوستی از جوانب مختلف اومده مورد بحث و بررسی قرار داده، چون اهمیت داره. انسان طبعش اینه که دوستگرا باشد، دوست داشته باشه، همنشین داشته باشه. این همنشین چون تأثیر میذاره، هم قرآن و هم در احادیث خیلی تأکید شده که حتی ما در حدیث صحیح داریم که از اون 7 نفری که در روز قیامت از اون صحنه‌های وحشتناک قیامت در امان هستند، یکی که 2 نفر که همدیگر را به خاطر خدا، فقط به خاطر خدا همدیگر را دوست داشتن، نه به خاطر دنیا، در سایه عرشن. بله، اینها از اون صحنه‌های وحشتناک روز قیامت در امان هستن. نه به خاطر خویشاوندی بوده، نه به خاطر دنیا بوده، نه به خاطر مقام و منصبی بوده، فقط به خاطر خدا. تحابا فی الله، فقط برای خدا که همدیگر رو دوست داشتن. و در حدیث جالب دیگری هست که رسول الله صلی الله علیه و آله میفرمایند که بندگانی از خداوند هستند در روز قیامت، در روایت امام ابو داوود هست، که مورد غبطه انبیا و شهدا قرار میگیرند. گفتن اونها کی هستند یا رسول الله؟ میگه به خاطر مقام و منزلتی که دارن. گفتن چه کسانی هستند اینها یا رسول الله؟ گفتن که قوم تحابوا به روح الله علی غیر ارحام بینهم ولا اموال یتعاطونها. یعنی سبب دوستی نه خویشاوندی بوده و نه مال و تجارتی بوده، چون وقتی امکان داره تجارت داره با کسی، دوست هم دیگه میشن، همکار هم دیگه هستن، دوست میشن. میگه نه، اینجا دوستی اینها فقط به خاطر خداست، نه به خاطر خویشاوندی است و نه به خاطر مال هست. بعد میفرمایند که سوگند به الله که چهرهاشون نور هست و بر نور نشستند. زمانی که مردم میترسن اینها ترسی ندارن، و زمانی که مردم میترسن در اون زمان ترس همگانی است. آره. خیلی خداوند به اینها امنیت میده. زمانی که اندوهگین میشن، مردم همه حالت اندوه دارن، هم ترس دارن هم حزن دارن. میگه که اینها از این هم در امان هستن. بعد فرمان که الا ان اولیاء الله لا خوف علیهم ولا هم یحزنون. پس این ارزشی که واقعا دوستی از دیدگاه اسلام داره، آیات زیاد هست، احادیث هم ما در این مورد زیاد داریم که حتی رسول الله صلی الله علیه و آله میفرمایند که المرء علی دین خلیله فلینظر احدکم من یخالل. یک میان برنامه میبینیم، برمیگردیم خدمت شما. بینندگان عزیز با ما بمونید، میان برنامه میبینیم، برمیگردیم و ادامه بحث. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. بحث ما در مورد اهمیت دوست و رفیق هست. دوستانی که داریم آیا دوستان خوبی هستند و یا اینکه ما دوست خوبی هستیم برای دوستانمون؟ جناب شیخ منصور، ما در اینجا بخش اول صحبتمون در اهمیت
وجود دوست و دوست خوب مخصوصا صحبت کردیم. ما چگونه حق دوستی رو به جا بیاریم؟ و قبل از اینکه در مورد دیگران بگیم دوستای خوب کیا هستند، آیا ما خودمون دوست خوبی هستیم برای دیگران؟ واقعا سوال مهمی است و آیا می شود همونطور که در حدیث رسول الله صلی الله علیه و آله فرمود به عنوان یک دوست خوب که وقتی باشیم به عنوان مثالی که زدن رسول الله تشبیه کردن به عنوان عطر فروش باشیم. بله. که اگر نتونستیم هدیه به دوستمون بدیم عطری، لااقل از بوی خوش ما به او برسد. و یا اینکه برعکس امکان داره که ما دوست خوبی که نیستیم دوست بدی هستیم. اگه اونو لباسشو نسوزونیم لباسشو کثیف کردیم. بله. مثالی که رسول الله صلی الله علیه و آله میزنن خب صادق میشه در مورد هر دو دوست دیگه. بله بله. چون بحث تأثیر پذیرفتن هست در اینجا در این حدیث. بدین خاطر انسان باید دقت کنه که اولا که دوستی که ما در روابطمون با دوستمون همیشه انتظاراتمون از دوستانمون کم باشه و اصلا انتظار نداشته باشه. خیلی وقتا این انتظارها هست که کار دست انسان میده. در ذهن خودش اینو قرار داده که این فرد بایستی همیشه در خدمت من باشه، بایستی همیشه این دوست هر وقت من نیاز دارم، شب باشه روز باشه، در هر وقتی بسی بیاد در پی کار من باشه. انتظاراتمونو از مردم، از دوست، حتی از اون صمیمی‌ترین دوستمون کم کنیم. چون این کم کردن انتظارات باعث میشه که انسان روابط ادامه پیدا کنه. اما اگر انسان یک سقف بالایی از انتظارات قرار داد و اون برآورده نشد، ارتباط قطع میشه، روابط از بین میره. چون توقع داشت، این انتظار رو داشت. امروزا خیلی گله هست از این. الان شما با هر کسی میشین در مورد دوست حرف میزنی، میگه دیگه زمان قدیم نیست، دوستی هم نمونده. همه مردم همه گله‌مندن از اطرافیانشون، از دوستانشون. دوستان رو دوستان خوبی نمیدونن، همه رو تقریبا حالا خیلی کم پیدا میکنه بگه ولی فلانی دوست خوبیه. غالبا میگن دوستای خوب دیگه نیست. آیا علتشو همین میدونید که انتظار بیشتری داریم از مردم، یا اینکه اصلا اینو ول کنیم؟ آیا سوال کنیم از خود ما دوست خوبی هستیم اول؟ بله همونه. اصلا ما وقتی من این انتظار رو دارم از دیگران، یعنی خودم، بله چون من خودم الان هر کدام از ما وقتی که خودش انتظار داره از دیگران که اینگونه باشن و خود من هم چه پس اینگونه نیستم، دوست خوبی نیستم. انسان اگه دوست خوب باشه حتما دوست خوب پیدا خواهد کرد. یعنی به خصوص دوستی که برای خدا باشه، این دوام خواهد داشت. چرا خداوند دائما وقتی که مثالهایی میزنه در مورد کارهای خیر و خوبی که یک انسان انجام میده، بعد میگه که لا نرید منکم جزاء ولا شکورا، انتظار تشکری پاداش از شما نداریم، حتی تشکر اما انتظار نداریم، چون به خاطر خدا، انما نطعمکم لوجه الله، فقط به خاطر خدا. من از خدا این انتظار دارم، پاداشو دارم، میخوام جزامو بده، تشکر از خدا میخوام، از تو نمیخوام. وقتی اینگونه باشه انسان کارهای خیرشو انجام میده. این دوستی برای فردی که البته شایستگی دوستی هم داشته باشه، این انتظار وقتی که پایین میاد روابط خیلی خوب میشه. خود انسان خیلی راحت هست دیگه. بله. انسان ناراحت نمیشود. دردسری که معمولاً برای انسان پیش میاد به خاطر اینه که من خیلی انتظار دارم از طرف. این انتظارها متاسفانه ما در همه چیز میبینیم، چه در انتظاری که امکان داره یک همسر از همسر داشته باشه، از فرزند داشته باشه، فرزند از پدر داشته باشه، خویشاوندان از همدیگه داشته باشن، دوستان از همدیگه داشته باشن. به همینطور این انتظارها و توقعات کار دست انسان میده. بله. و روابط رو مشکل میکنه. بله درسته. حتی اگر دوستم نباشن، فامیل هم باشن، آشنام باشن، بله. همسایه هم باشن، انتظار که زیاد از حد شد، بله. حتما روابط رو تیره خواهد کرد. مسئله دومینه که ما بایستی، دو انسان هستن، دو دوست، دو انسان هستن با دو شخصیت متفاوت، با دو روح، دو جسد، دو نفس مختلف هستن. اشتباه میکنه انسان و طبیعت انسان اشتباه کردن هست. اینه که وقتی که اگه میخوام دوست خوبی باشم بایستی از اشتباهات دوستم گذشت کنم. خداوند به پیامبرش چی میفرماند که ولو كنت فظا غلیظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الامر.
جالب. پس قبل از این بحث فبما رحمت من الله لنت لهم، شاید یکی از صفتهای خوب دوست خوب اینه که انسان نرمی باشه. نرم بودن دوستی رو دوام میبخشه. بله کاملا این بحث مهمی است. قضیه اشاره فرمودید که بله انسان اگه تندخو باشه خب کسی دوست نمیگیره، اصلا کسی دوستش نمیشه. بعضی موقع خیلی عجیبه، انتظارات ما آدما همینه، فکر میکنیم چون فلانی دوستمونه، چون ما با هم دیگه دوستیم، اگه پرخاش کردم، بد گفتم، ناراحت شدم، هر کاری کردم اون بام بمونه، همچنان دوست باشه، نه قهر نکنه، نره، جدا نشه، فاصله نگیره. من میخوام همه بدی هامو داشته باشم ولی طرف مقابل همچنان با من صبور بشینه، مثل اینکه اجیر شده هست، بس منو تحمل کنه. باید تحمل کنه. چرا؟ چون دوسته. آیا چنین چیزی وجود داره؟ نه، حقیقت خیلی سخت است. چون ما از انسان‌ها توقع داشته باشیم که با تمام ظلم یا بدخویی که در حقش داریم بار دیگه این دوستی و صداقت بمونه، ساکت بمونه. یا بعضی وقتا اینو به عنوان این که من خیلی صریح اللهجه هستم بیان می‌داره، یا میگه چون ما دوست هستیم خیلی امکان داره حرفایی بزنه. نه، برای دوام دوستی بالاخره دو انسان هستن، متأثر میشه انسان، ناراحتی پیش میاد. بدین خاطر بر اصل انسان وقتی که اشتباهی از دوستش دید همونجا پنهانش کنه، گذشت کند دیگه، هی نیاد تجزیه و تحلیلش کنه، بگه که این قصدش این بود، این گفتارش این گونه بود. به خصوص زمانی که معمولا ما میبینیم وقتی که انسان دوست هستن از هم دیگه مدت جدا میشن. ما داشتیم کسانی که صاحب کار بوده با کارگرش، مدتی که با هم کار میکردن هیچ مشکلی نداشتن، هر گونه که تصرفاتی که در این کار داشتن. بعد از اینکه از هم دیگه میخوان جدا بشن، حالا میان میگه که تو این کار کردی، تو میگه این کار کردی، تو این کار کردی، تو اون کار کردی. یه دو تا دوست هم امکان داره که در طول این مدت خب خیلی چیزای رخ داده، هم دیگه گذشت کردن. حالا موقعی که امکان داره ناراحت شدن، هر دیگری پتی دیگر رو آب میندازه. نه، تموم، چون شما گذشت کردی تموم شد. بدین خاطر خداوند به خصوص در بحث زناشویی وقتی که هست از هم دیگه زن و شوهر چون خیلی ارتباط نزدیک از اسرار هم دیگه خیلی با آگاه هستن در خانه، اینا از اخلاق رفتار انسان ها، حتی از امکان داره عیوبی که داشته باشن، نه عیوب اخلاقی، عیوب جسمی هم که داشته باشن. خداوند فرمان که یا ادامه زندگی به معروف باشه، به زیبایی باشه، یا اینکه اگه جدا میشدن به زیبایی باشه. دیگه بعد همدیگه نگید. دوست بودید، جدا شدید، خلاص تموم شد. ولی اصل اینه که انسان با هم هستن، بایستی از اشتباهات همدیگه گذشت کند. درست. اگه میخواد این دوستی ادامه بده. اگر اشتباهی کرد، قاعده اینه که انسان بایستی توجیه کنه، یک تعویلی بیاره برای اشتباه دوستش. یلا این به خاطر ندونسته اینطور پیش شده، مگر اینکه این اشتباهات دائما داره تکرار میشه که اینجا این دوست نمیتونه باشه. درست. یه دوست خوب نمیشه. خیلی مواقع است که یعنی انسان وقتی که بین خوبی ها و بین همه ما بدی هایی داریم، به هر حال آدم ها همه عیب هایی دارن، کسی نیست که بی عیب باشه. اگه ما سبک سنگین کنیم بین مشکلاتی که یک دوست داره، یعنی بدی هایی که داره، اخلاق های بدی که داره به اضافه اخلاق های خوبش، اون وقت باید این رو ببینیم، یعنی خوبی هاش رو بیشتر ببینیم و بدی هاش رو نکنیم ملاکی برای تفرقه و جدایی. بله، واقعا این قضیه خیلی مهم هست و چیزی که خداوند هم در برخورد با بندگان خوبی هاشون رو خیلی بزرگ میکنه. بله. و گناهان و اشتباهاتشون رو دیگه سرپوش میذاره و یا دیگه مضاعف نمیشود. و یکی از اسمای خداوند غفار هست و بعد ستار هست، هم پوشاننده هست و همین که میامرزد. این در تعامل خداوند که از ما بی‌نیاز هست. در قبال اشتباهاتی که ما دائما مرتکب میشیم، چه بسا حتی اشتباهات عمدی هم بوده، ولی وقتی که برمیگردیم به سوی خدا، خدا اون رو ستر میکند. پس ستر کردن اشتباه دوستمون نیاز هست برای این که انسان این رابطه بمونه. اون همون گفتیم که یا گذشت کند یا توجیه و تعویل کند برای اشتباه دوست. خداوند حسنات رو 10 برابر کرده اما گناهان رو 10 برابر نمیکنه، همون یه اندازش میمونه. بدین خاطر ما واقعا برای اینکه دوستی ها ادامه پیدا کنه، دوست خوبی داشته باشیم، از خوبی دوستمون صحبت کنیم. خوبی هایی که داره صحبت کنیم. بله. چرا باید انسان
بدیهای دیگران رو ببینه. مردم خوبی زیاد دارن، ولی وقتی که انسان اگه مشغول شد به عیوب مردم، فقط عیوب رو میبینه، حسنات مردم رو نمیبینه. به خصوص دوست انسان وقتی هست، خب برای همطور که هم اشاره کردید انسان هست، انسان جایز الخطاست، اشتباه داره، هیچ کس بدون اشتباه نیست. اما اگه انسان بخواد اشتباهات رو بگیره و اشتباهات رو بزرگ کنه، اصلا زندگی کردن امکان پذیر نیست، خیلی مشکل، با هیچ کس نمیتونه انسان رابطه داشته باشه. و این برمیگرده به خلالی که در خود انسان هست. خود انسان میاد زندگیشو تلخ و تباه میکنه. که میاد اشتباهات دیگران رو بزرگ میکنه، هی میاد اونها رو وارد به خودش نسبت میده. به خصوص در روابط بین دو دوست، وقتی که دوست اشتباه کرد نباید هی توجیه بیاد بر تجزیه و تحلیلش کنه و به خودش نسبت بده هدفش این بود، این گونه بود، می‌خواست با من این کار رفتار کنه، من باش دوستش بودم، من چقدر باش خوب بودم. نه، اینها رو بذار کنار. برای به جای این تجزیه و تحلیل و نسبت دادن به خودت، بیا بگو که این اشتباه کرده، قصدش این نبوده، حالا نفهمید یه بار. بعد اینکه گفتیم که هی تکرار بشه، که در این صورت دیگه دوست نمیتونه باشه، دوست خوب عاقلی نمیشه. پس این صفاتی که اشاره فرمودی که اینکه کم انتظار داشته باشیم از دوستمون، نرم طبع باشیم، خیرخواه باشیم برای طرف مقابل و بقیه موارد رو بعد از میان برنامه. بینندگان عزیز با ما بمونید، بعد از میان برنامه بقیه موارد دیگری که ما چگونه دوستی باشیم برای دوستانمون. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. بحث ما در مورد دوستی و رفاقت هست و سوال ما این بود که چگونه دوست خوبی باشیم برای کسانی که دوست ما هستند. آیا واقعا ما حق رفاقت رو به جا آوردیم و حق دوستی رو به جا میاریم، سعی میکنیم که دوستان خوبی باشیم، یا فقط انتظار داریم دیگران دوستان خوبی باشن؟ آیا این رفتاری که از ما سر میزنه، اگه از دوستمون سر بزنه اون رو میپسندیم ازش یا فقط از خودمون قبول میکنیم؟ جناب شیخ منصور، تعدادی از موارد رو گفتیم در مورد اینکه اگه ما میخوایم دوست خوبی باشیم باید این گونه باشیم. یکی اینکه طبعمون نرم باشه، تندخو نباشیم، عصبانی نباشیم، چون عصبانیت و تندخویی و خشونت باعث میشه دوستانمون از ما دور کنه. وقتی آدم عصبانی میشه خیلی حرفا میزنه که دل طرف مقابل رو میشکنه. موضوع دوم خیرخواهی بود، موضوع سوم عذرتراشی و قبل از همه اینها اشاره فرمودید به اینکه انتظاراتمون رو پایین بیاریم. بله. و همچنین از مسائل مهم در این قضیه اینه که از موفقیت هایی که دوستمون داره خوشحال باشیم و کمکش کنیم. نه اینکه انسان ناراحت بشه یا حسادت بورزد، بلکه خوشحال باشد واقعا. همطور که خداوند به ما امر کرده. اولا فرمود که ولا تبخس الناس اشیاءهم. وقتی دوست موفقیت داره، اگه بخوای اونو کم کنی، نادیده بگیری، تحقیرش کنی، این میشه برات همون بخشی که خداوند فرمودن. و یا میفرمان که ولا تنسوا الفضل بینکم. این از فضل انسان هست که وقتی دیگری موفقیت داشته باشه، اون موفقیت رو بگوید چیز از من کم نمیشه. یا حتی خوبیایی که بین آدما بوده، اگه جایی میبینی و از هم ناراحت میشن، همه خوبی‌ها فراموش میشه. بله، اینجا که ولا تنسوا الفضل بینکم، این خوبی ها رو انسان نباید فراموش کنه. پس این موفقیتی که دوست داره بایستی اگه واقعا دوست صمیمیش هستم خوشحالم کنه که دوست موفق شده. چون به خود الحمدلله این موفق شده، دوست من دوستشم. خیلی جالبه این که انسان خوشحال بشه از این که دوستش موفق شده، حالا خودش، فرزندش، خانواده‌اش، زندگیش، در هر زمینه‌ای. بله، قرآن بحث این که انسان واقعا خود را همراه انسان‌های خوب دانستن یک فضیلت بزرگ میدونه، یک نجات میدونه. که وقتی دوست شما موفق میشه، واقعا احساس خوشحالی میکنی که دوست این شخص هستم که موفق شده. خداوند فرمود و من یطع الله و الرسول فاولئک مع الذین انعم الله علیهم من النبیین والصدیقین والشهداء والصالحین. دوست چه کسانی خواهد بود؟ همراه چه کسانی خواهد بود؟ همراه این گروه های انبیا، صدیقین، شهدا، صالحین. از اونها نیست ولی میشه همراه اینها.
میشه دوستدار اینها. و همونطور که امام نووی هست میگن که احب الصالحین ولست منهم، میگه که صالحین دوست دارم اما از اونها نیستن. اما همین میفهمن که دوست داشتن بس جای امید هست. بله. اگه انسان نمیتونه یک انسان موفقی باشه، دوست انسان موفق بودن بار خودش یک فضیلتی است. اگه انسان دوست یک انسانی باشه که اصلا تو تمام زندگیش ناموفق هست، انسان بدی است، انسانی است که بی برنامه است، هر چی هست، خب جای خوشحالی نیست، جای افتخاری نیست. ولی وقتی که با یک انسانی که دارای موفقیت‌های زیادی است، خدمت‌های داره میکنه، با این باشه، دوستی او باشه، خب چه احساس شادی و خوشحالی به انسان دست میدهد. احساس عزت نفسی به انسان دست میده که من دوست فلانی هستم. و چه بسا در مجالس هم میگه که من با دوست فلانی هستم، چون انسان موفقی است. حالا آیه هم همینو میگه که اینها هم این افتخار خواهند داشت، لذت میبرند که بگن که ما با نبیین هستیم، ما با صدیقین، اون هم در بهشت، تازه نه در این دنیا، تازه خود بهشت رفتن، ولی بار در بهشت میگه که همراه نبیین هستن، همراه صدیقین هستن، همراه شهدا، همراه صالحین. این انسان‌های موفقی که بودن، خب شرف بزرگی است که انسان همراه این انسان‌های بزرگ باشه. بله واقعا مهمه، یعنی دوست خوب و اینکه انسان همراه انسان‌های بزرگ باشه حتما تأثیر، همونطوری که در حدیث هم فرمود که تأثیر میذاره دوست خوب بر شخصیت اون. با بزرگان بودن آدم بزرگ میشه، با کوچکان زندگی کردن کوچیک میشه و همیشه این طبع ها هست که روی هم دیگه تأثیر داره. در آیه‌ای که اشاره فرمودی در سوره آل عمران، بحث گذشت و صف داشتن و شورا گرفتن و بخشیدن و آیا اینا هم جزء صفات دوست خوبه؟ بله، همونطور که رسول خدا و پیامبرشون اگه این گونه نبودی پراکنده میشدن. حالا بحث گذشت کردن به خصوص، فاعف عنهم، از این بالاتر واستغفر لهم، نه فقط گذشت کن بلکه خیرخواهشون باش، براشون از خداوند تقاضای مغفرت کن، در امور هم باشون مشورت کن، اونا که علمن باشون مشورت کن. خب اینها باعث ایجاد الفت میشه در بین قلب ها، دوستی میاره، محبت میاره، چون در دوستی محبت هست دیگه. این امور این دوستی و محبت میاره و دوام داره و از افکار مختلف هم استفاده کردن هست. دوست خوب خب فکر خوب بهت میده، به اضافه اینکه اون محبت داره، همیشه سعی میکنه که خیرخواهت باشه دیگه، بهترین ها رو در اختیارت میده. ما داریم در مورد خودمون حرف میزنیم که آیا دوست چگونه دوست خوبی باشیم. این که کسانی که دوستان ما هستن ما میخوایم خیرخواهشون باشیم و در همون صفاتی که اشاره فرمودید، بحث این که گذشت داشته باشیم اگه خطایی کردند، چون گذشت خطا پیش میاد و اگه گذشت کنیم دوست خوبی هستیم. این مطلب دوم این که مشورت دادن. خیلی مواقع است که ماها از این که مشورت کنیم با دیگران امتناع میکنیم، یا اگر هم مشورت میکنیم کمتر میبینیم کسی واقعا با یه دید بازی یا از روی بگم خیرخواهی یک شور خوبی به انسان بده. شور خوب دادن به دوست از صفات دوست خوبه. بله، قبل از این اولین مسئله که اشاره کردید بحث گذشت هست. یعنی خداوند هم میگه که اگه شما دوست دارید خداوند شما را بیامرزد، از دوستان خودتون هم گذشت کنید. الا تحبون ان یغفر الله لكم؟ وقتی که مستح اشتباه میکنه در مورد ام المؤمنین عایشه رضی الله عنها صحبت میکنند. مستح از جمله مهاجرین بود، مسکین بود، از خویشاوندان حضرت ابوبکر صدیق هم بودن، کمک مالیشون میکردن. خب مستح دچار این اشتباه شد و در مورد همون گفتار منافقین رو تکرار کرد. ابوبکر صدیق رضی الله عنه سوگند داد که دیگه کمکش نمیکنن. خویشاوند هست، خب دوستم هستن دیگه، فرمودن که این کارو نکن، اگه دوست داری خدا تو را ببخشد تا هم دیگران ببخش. پس ما بایستیم از دوستانمون هم گذشت کنیم. دوستانی که واقعا دوستان هستن انسان باید گذشت کنند اشتباهات. اگه گذشت نکنیم انتظار گذشت از خدا هم از دیگران هم نداشته باشیم. وقتی ما گذشت نکنیم دیگران هم گذشت نخواهند کرد. ما چشم پوشی نکردیم دیگران هم چشم پوشی نخواهند کرد.
یعنی کسانی دیگه بر ما مسلط میشن که اون حالتی که ما همون کاری که با دیگران کردیم با ما رفتار و بعد شد. خداوند هم همین صورت دیگه وقتی که تو الراحمون یرحمهم الرحمن ارحموا من فی الارض یرحمکم من فی السماء. وقتی تو رحم کردی خدا هم تو رو مورد رحمت قرار میده. ولی اگر برعکس همونطور با تو رفتار میشه. این در بحث اول هست. اما در بحث سوال دوم تو من فراموش کردم. بس من این بود که بحث مشاور و مشورت دادن. بله. خیلی مواقع است من به عنوان دوست خوب دوستایی دارم که باید همیشه مواظب خودم قبل از اینکه انتظار داشته باشم از دیگران دوست خوبی باشن باید خودم اول دوست خوبی باشم و اون انتظارات اونها. یکی اینکه وقتی که میان مشکلی دارن میخوان با من مشورت کنن باید چگونه بهشون مشورت بدم و اینکه بله. در حضورشون باشون چگونه باشم، در غیابشون باشون چگونه باشم، در مصلحتشون خیرشون، در دفع شر ازشون. بله یعنی همون بحث خیرخواهی ما که واقعا کسی که مورد مشورت قرار میگیره حتما شما به طرف اطمینان دارید. بله. و رجاحت عقل درش قائل هستید. بله. بدین خاطر شما میرید پیش طرف ازش نظر میخواهید، مشورت میخواهید. اینه که انسان شما اینجا دیگه انسان نمیتونه کتمان کند، نمیتونه خیانت کند. این آیه با اینکه ظاهرش در بحث مالی است اما در حقیقت خیلی گستردگی داره. ما کان لنبی ان یغل و من یغل یأتی بما غل یوم القیامه. غلول حالا گفته شده در مالی که در غنیمت جنگ گرفته میشه، اما در خلال آیاتی که میاد در بحث مشورت میاد. جالب. که همین میاد که هم کتمان کردن در بحث مشورت هم شاملش میشه که انسان یک چیزی که حق میدونه به ناحق اونو پنهان کنه، نگوید، کتمانش کنه. در بحث شما نظری ازت خواسته، واقعا طرف نیاز داره، شما باید خیرخواهانه این قضیه رو بگید. و جالب است که وقتی مؤتمن هست از هر لحاظ حتی سخن او هم دیگه نباید بازگو بشه، صدق و شفاش نمیکنه، شعور خوب بهش میده، شعور خوب، مشورت خوب میده و چیزی هم که میگه نباید بازگو بشه که پارد طرف مورد اذیت آزار قرار بگیره. یکی از دوستان میگه اگه کسی از با من مشورت کنه میگم من خودم به جای اون موضوع میگم اگه من بودم چیکار میکردم، اگه من بودم این مسئله برای من پیش اومده بود چگونه تصمیم میگرفتم. دقیقاً همون شعور رو بهش میده. بله کاملا درسته. یا شاید بهتر از اون بود. بله دیگه اصلا خودش انسان در اون موقع قرار بده، موضع قرار بده، میدونه که باید چی کار انجام بده دیگه. بله. لا یؤمن احدکم حتی یحب لاخیه ما یحب لنفسه. بله بسیار جالب. خیلی مواقع از مسائلی که پیش میاد و ما همه میگیم دوست هستیم ولی پشت سر دفاع نمی‌کنیم از دوستمون. یعنی پشت خودش نیست ازش دفاع نمی کنیم، خودش نیست از خانوادهش دفاع نمی کنیم، از مالش دفاع نمی کنیم، از موقعیتش دفاع نمی کنیم. حالا این نیست میگم خب حالا اگه این کنار بره خودم هستم، اگه این نباشه به خودم میرسه و خودمون رو اونجا بیشتر میبینیم در حالی که این حق مال اونه. این از حق مسلمان بر مسلمان هست. به خود زمانی که به ناحق چیزی گفته میشه اگه انسان دفاع نکند و میتونه دفاع کند نکند مرتکب گناه شده و در احادیث اومده که با او همین کار هم خواهد شد. وقتی که از عرض، از آبرو و حیثیت دیگران دفاع نکنه و میتونه، زمانی خواهد رسید که نیاز هست که از آبرو و حیثیتش دفاع بشود اما کسی دفاع نمیکنه. دیگه الجزا گفتن که چیه؟ من جنس العمل. هر کاری کرده همطور با تو خواهد شد. غیبت نکردن یکی از حقوق دوستی است و بعد بحث دفاع از برادر هم از دوستت در پشت سرش وقتی که حضور نداره، حالا هر مسلمانی که باشه و به خصوص که دوستت هست و میشناسی طرف، خب اینجاست که وظیفته که آقا نه اینطوری نیست، حقو بگید، نه این چیزی که شما میگید اشتباه هست، اینگونه نیست. خیلی وقتا پیش میگه پس تو چیکار میکردی؟ میگه فلانی من اونجا بودم و اینجوری شد و اونجوری شد. پس تو چیکار میکردی؟ خب چرا ازم دفاع نکردی؟ چرا در مقابل مثلا فرض کن این تهمتی که زدن نگفتی نه اینجوری نیست؟ حالا این در حرف. حالا خیلی مواقع است مسائل دیگه و حقوق مادی و حقوق معنوی دیگه ای وجود داره که
حق دوستی اقتضا میکنه که انسان اونجا این گونه باشه. موضوع بسیار مهمیه. ما به انتهای برنامه رسیدیم. موضوع بسیار مهم، موضوع دوستی و اینکه از خودمون شروع کنیم واقعا و حق دوستی رو نسبت به دیگران به جا بیاریم. حتما خداوند هم در دل دوستانمون خواهد انداخت یا کسانی رو برای ما خواهد فرستاد که دوستان خوبی باشند. خیلی مواقع از مسائل بسیار زیادی رو جناب عالی اشاره کردی. خیلی از مواقع ما در قالب اینکه صریح هستیم دل دوستانمون رو میرنجونیم و خیلی مواقع به خاطر اینکه دل دوستانمون رو نرنجانیم حق هم نمیگیم. این تشخیص این دوتا از هم دیگه، کجاها باید به دوستمون بگیم نه و کجا باید با دوستمون همکاری کنیم برای انجام فعلی، میمونه برای برنامه هفته آینده انشالله. از حضورتون بسیار متشکرم جناب شیخ منصور و از شما بینندگان عزیز که تا این لحظه با ما بودید. بسیار متشکرم. خدا رو میخوانم که توفیق عبادت خالصانه رو به همه ما عنایت بفرماید و توفیق بدهد که دوستان خوبی باشیم برای همدیگه و حق دوستی رو اون گونه که خداوند از ما خواسته است رو، پیامبر از ما خواسته است رو به جا بیاریم و روز قیامت جزو متقینی باشیم که با دوستانمون دوستیم، نه با اونایی که روز قیامت دشمن همدیگه هستند ولی در دنیا ظاهرشون دوستی بوده. تا هفته دیگه خدا نگهدار شما. صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.